و من خیلی این رو دیدم که افراد زیادی برمی‌دارن کل دیوار رو از این پنل ها میچسبونن که خیال خودشون راحت کنن و به نظرم اگه کسی میخواد این کارو انجام بده بهتر اصلا این دوره رو نبینه، چون واقعا اصلا هدف از این دوره این هستش که بهتون آموزش بدیم که چطور بیاین با استفاده از پنل ها بهترین آکوستیک رو انجام بدین. توی جلسه 4 از سری دوره آکوستیک تریتمنت با من پرهام صبوری قرار هستش که در مورد معیارهای اندازه‌گیری آکوستیک تریتمنت ها و همینطور اشتباهات رایج آکوستیکی و نحوه و طریقه نصب پنل ها بر اساس شکل اتاق صحبت بکنیم. این دوره به صورت کاملا رایگان هستش و تنها کاری که شما برای حمایت از من کافیه بکنین اینه که همین الان کانال من رو سابسکرایب کنین و برای مطلع شدن از سری‌های جدید این دوره هم حتما زنگوله کنارش رو فعال بکنین و مطمئن بشین که تا آخرین قسمت این دوره از سری دوره آکوستیک تریتمنت با من همراه هستین. خب به جلسه 4 از دوره آکوستیک تریتمنت رسیدیم و توی این جلسه قرار هستش که در مورد رتبه‌بندی آکوستیکی باهاتون صحبت بکنم. سیستم های رتبه‌بندی آکوستیکا راهنمایی میکنن که چه زمان به میزان اثر بخشی لازم برای راه حل های مختلف آکوستیک تریتمنت خواهیم رسید که من در ادامه قرار هستش که بهتون انواع مختلف معیارهای اندازه‌گیری آکوستیک تریتمنت ها و مسائلی که حالا توی آکوستیک تریتمنت استفاده میکنیم رو دونه دونه بهتون آموزش بدم که دقیقاً چه چیزهایی هستش که شما میتونین با استفاده از اونها یه جورایی کیفیت مصالح آکوستیکتون رو رتبه بندی بکنین. خب اولیش ساوند ترانسمیشن کلاس یا همون STC هست. کلاس انتقال صدا یا همون STC یک رتبه بندی عددی است که برای نشان دادن اینکه مصالح ساختمانی به طور مؤثر به چه مقدار مانع از انتقال صدا میشوند استفاده میشوند. خب همینطور که متوجه شدین STC یه رتبه بندی عددی حساب میشه که میاد به حالا اون مصالح ساختمانی که شما استفاده کردین یا حتی آکوستیک تریتمنت هایی که استفاده کردین بر اساس در حقیقت میزان انتقال صدا یا همون میزان عایق بودنشون یک رتبه عددی میدن که هر چقدر اون عدد بالاتر باشه در حقیقت عایق صوتی برتری هستن و معمولا اونهایی که بالای 60 هستن به عنوان بهترین عایق‌های صوتی به حساب میان که همینطور که میبینید زده بیشتر صداها به صورت نامفهوم هستش وقتی عدد 60 یا بیشتر از اون هستش و 50 که میرسه صداهای بسیار بلند به صورت ضعیف شنیده میشوند و همینطور کمتر و کمتر که میشه و به 35 که میرسه معمولا توی عدد 35 دیگه اون صداهای بلند رو نمیشه، یعنی اون مصالح نمیتونن صداهای بلند رو یه جوری به عنوان عایق از عبورشون جلوگیری بکنن و دیگه پایین ترین عدد که 25 هستش صحبت کردن عادی آدم هم حتی قابل درک هست و دیگه اون عایق آکوستیکی که ما استفاده کردیم یه جوری بود و نبودش فرقی نمیکنه. معیار بعدی ساوند ابزورپشن کلاس هستش که SAC مخففش و این رتبه بندی یا همون رتبه بندی کلاس جذب صدا برای امکان مقایسه عملکرد جذب محصولات مختلف صوتی استفاده می شود. کلاس ها رو با حروف A تا E طبقه بندی می کنند. رتبه بندی کلاس ها با اندازه‌گیری مقادیر ضریب جذب محصول در طیف وسیع از فرکانس ها به دست می آید. سپس این مقدار با یک منحنی مرجع مقایسه می شود تا ضریب جذب صوت وضعی به دست بیاد. ببینید توی رتبه بندی کلاس جذب صدا خب ما نمیتونیم تمامی پانل ها رو توی یه دسته قرار بدیم. مثلا بیس ترپ ها به عنوان کنترل کننده های بیس و فرکانس های لو استفاده میشه، نمیشه اینها رو کلاس جذبشون رو با پنل هایی مثل پنل های شونه تخم مرغی یا پنل های ابزوربر و دیفیوزر مقایسه کرد و همینطور که میبینید توی این نمودار هم ما توی این قسمت بر حسب فرکانس اومدیم اینها رو دسته‌بندی کردیم و اینجا برای فرکانس های مید رنج و لو مید اومدیم از 250 هرتز تا 4000 هرتز که معمولاً پنل های آکوستیک عادی هستن رو توی این کلاس جذب با هم بررسی کردیم و همینطوری که میبینین هر چقدر کلاس جذب بالاتری دارن این عدد به 1 نزدیکتر میشه و رتبه A رو میگیره و هر چقدر پایینتر میاد به E نزدیکتر میشه و باز هم تاکید میکنم که این فقط برای پنل های معمولی هستش که حالا فرکانس های 250 تا 4000 هرتز رو شما میتونین باهاشون کنترل بکنین. معیار بعدی ضریب کاهش نویز یا NRC هست یا همون نویز ریداکشن کلاس. ضریب کاهش نویز NRC یک رتبه شاخص تک عددی است که توانایی یک ماده معین در جذب صدا رو نشان میده. بر اساس هر میانگین ضرایب جذب صوت در محدوده فرکانس متوسط 0 NRC رو نشان دهنده انعکاس عالی، در حالت عادی NRC یک نشان دهنده جذب عالی هستش. خب این ضریب کاهش نویز میاد
از اون محصول یا اون آکوستیک تریتمنتی که دارین توی اتاق خودتون استفاده میکنین به اون عدد 0 یا 1 رو اختصاص میده که عدد 0 به معنی بازتاب عالی هست. یعنی مثلا اگه شما یه محصولی رو استفاده کردی که عدد 0 بر روش هست، یعنی بهترین انعکاس ممکن رو داره. ولی اگر NRC اون 1 باشه به معنی جذب عالی هستش. پس این NRC رو ما میتونیم توی رتبه بندی پانل های دیواری آکوستیک، کاشی‌های سقفی، بنرها و سایر صفحات دیگه‌ای که حالا استفاده میکنیم ازش بهره ببریم. حالا دانسیته ببینیم چی هستش. دانسیته یکی از مفهومایی هستش که خب خیلی توی پنل های آکوستیک رایج هست. دانسیته چگالی، فشردگی، وزن مخصوص، اینا همه اسمایی هستش که واسه این دانسیته ما استفاده میکنیم. این کلمات به معنی مقدار جرم موجود در واحد حجم هستش. دانسیته یا تراکم جرم یک جسم با میزان جرم آن رابطه مستقیم داره. یعنی هرچه جسم سنگین تر باشه در نتیجه دانسیته آن هم بیشتر است. امروزه برای آن که میزان مقاومت و استحکام مساله ساختمانی رو بررسی کنیم، معیار سنجش آنها دانسیته مساله است که هر چقدر دانسیته بیشتر باشه وزن بیشتری داره و مقاومت بالایی هم از خودش نشون میده. خب این دانسیته رو حالا اینجا با یه مثال اومده توضیح داده. اگر ما بخوایم براتون دانسیته رو یه مقدار بازتر بکنیم، ببینید چگالی دقیقاً با جرم یک جسم رابطه مستقیم داره ولی با حجم اون رابطه معکوس داره. و به عنوان مثال ما مثلا اینجا گفته پشم سنگ حالا تخته‌ای با دانسیته 80، خب به معنی این هستش که 80 کیلوگرم پشم سنگ در واحد 1 متر مربع رو ما اومدیم حالا محاسبه کردیم که اینجا فرمولش هست. شما اگر مثلا یک پشم سنگ با دانسیته 80 داشته باشین، خب و مثلا اون عایق پشم سنگ ضخامتش 5 سانتی متر باشه، اولا که باید 5 سانت رو تبدیل بر متر مربع کنین. چرا؟ چون اینجا واحد ما بر اساس متر مربع است. پس در نتیجه 5 سانت رو ما تقسیم بر 100 که بکنیم میشه 5 صدم. و اگه دانسیته اون 80 باشه، خب جرمش چقدر میشه؟ خب تو همین فرمول میذاریم دیگه. 5 صدم رو در از ضرب در 80 میکنیم که دانسیته ما هست و جرم اون 4 کیلوگرم به دست میاد در نهایت. این دانسیته خیلی توی پنل های آکوستیک استفاده میشه و حتما توصیه میکنم که این قضیه رو کامل یاد بگیرید. محل قرارگیری تریتمنت های آکوستیک: پس از اینکه انواع و ترکیبی از درمان های مورد نیاز یک فضای خاص رو شناسایی کردید، زمان نصب پنل های آکوستیک فرا میرسه. اما کجا دقیقاً باید قرار بگیرن این پنل ها؟ در حالت ایدئال تصمیم گیری در مورد محل قرارگیری با مشورت یک آکوستیست حرفه‌ای گرفته می شود. قرار دادن مناسب برای دستیابی به یک عملکرد مطلوب بسیار مهم هست. موقعیت ایدئال به عوامل مختلفی از جمله نوع و شکل اتاق، فعالیت‌ها، مناطق مشکل‌دار و همچنین محل اشیا و مواد و مبلمان بستگی دارد. که حالا اینجا هم بهتون گفته مثلا یک توپی رو تجسم بکنین که این توپ به عنوان به شکل یک موج صوتی توی اتاق شما به حرکت در میاد و توی حالا مناطق مختلف این توپ ممکنه مثلا حرکت بکنه یا ممکنه حتی برگرده بازتاب بکنه و با موانع مختلف برخورد بکنید که البته من حالا ترجیح میدم از این مثال استفاده نکنیم و توی جلسات دیگه که قرار هستش بهتون تکنیک آینه رو یاد بدم بیایم و برای نصب پنل های خودمون از این تکنیک که دقیق تر هم هست استفاده بکنیم. ولی خب این به عنوان یک مثال اومده. حالا این توپ رو گفته که شما یک موج صوتی این رو در نظر بگیرید که بتونین اون مناطقی که اولین انعکاس ها رخ میدن رو پیدا بکنین. بریم سراغ اشتباهات رایج آکوستیکی. خیلی از افراد، حالا کسایی که به خصوص هوم استودیو دارن، یه سری مطالب رو به اشتباه فهمیدن یا مثلا یه سری حالا ویدیوها یا مقاله ها خوندن توی اینترنت و به اشتباه یه سری چیزا رو متوجه شدن. ما میخوایم اینجا این باگ ها رو بهتون بگیم. یکی از باگ هایی که خیلی من زیاد میبینم به خصوص توی فضای مجازی یک سری افراد خیلی تبلیغش هم میکنن اینه که بیاین از شونه های تخم مرغ به جای پنل آکوستیک استفاده کنین که این 100% یه کار اشتباه هستش و این شونه‌های تخم مرغ هیچ جذبی انجام نمیدن و تاثیر خاصی ندارن. یعنی شما فرکانس‌های بیستون رو که اصلا نمیتونن کنترل بکنن و فرکانس‌های مید رنجتون هم تا حد خیلی زیادی از این شونه تخم مرغی عبور میکنه. پس در نتیجه ما برای استفاده از شونه تخم مرغ به جای پنل‌های آکوستیک بهتره که یه تجدید نظر بکنیم و برای کسایی که حالا اطلاع زیادی ندارن بهتره بدونن که هوم استودیوشون رو اصلا ارزشی نداره بخوان حالا به این روز و به این قیافه بندازن.
خب استفاده بیش از حد از پنل‌های شونه تخم مرغی. حالا پنل‌های شونه تخم مرغی برعکس خود شونه تخم مرغ که خیلی حالا فقط قیافشون تقریبا شبیه همه ولی خب خیلی مواد تشکیل دهندشون متفاوت هست، به خاطر جذب زیادی که دارن خب استفاده بیش از حدشون توی اتاق میتونه سکوت رو برای ما به وجود بیاره و این سکوت تا حد خیلی زیادی به خصوص توی کنترل روم میتونه دردسرساز بشه و من خیلی این رو دیدم که افراد زیادی برمیدارن کل دیوار رو از این پنل ها میچسبونن که خیال خودشون راحت کنن و به نظرم اگه کسی میخواد این کارو انجام بده بهتر اصلا این دوره رو نبینه، چون واقعا اصلا هدف از این دوره این هستش که بهتون آموزش بدیم که چطور بیاین با استفاده از پنل ها بهترین آکوستیک رو انجام بدین. یکی دیگه از اشتباهات رایج آکوستیکی استفاده بیش از حد از ابزوربرها هستش که توی هوم استودیو به خصوص خیلی این باگ زیاده و همینطور که میبینین اینجا فقط پنل ها رو برداشته نصب کرده، پنل های ابزوربر و از هیچ پنل دیفیوزری، هیچ پنل به قول معروف بلاکری، هیچ چی دیگه استفاده نکرده و فقط خواسته جذب رو اینجا داشته باشیم که همونطور که بهتون گفتم جذب بیش از حد باعث سکوت بیش از حد میشه و ما این رو توی کنترل روم خودمون نمیخوایم. و اینم یکی دیگه از باگ ها از نادیده گرفتن فاکتورهای زیبایی با برش های غیر دقیق که همونطور که میبینی خیلی برش های غیر دقیقی اینجا زدن و دقیقاً چون پنل های آکوستیک بالاخره تا حد خیلی زیادی به عنوان پنل های دکوری هم استفاده میشه، ولی من نمیدونم واقعا چرا یه سریا میخوان اینا رو اینجوری بچسبونن به دیوار که یه همچین قیافه زشتی رو درست بکنه. و آخرین باگی هم که اینجا میبینی نصب پنل روی تمامی اشیا هستش که حالا این صندلی رو به این روز انداختم و من فقط دوست دارم قیافه اون فردی که این رو به این روز انداخته و قرار هست روی این بشینه تو لحظه‌ای که قرار هست بشینه روش فقط ببینم چجوریه. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی حتما کانال من رو سابسکرایب بکن و این ویدیو رو هم لایک کن تا به بهتر دیده شدن اون توی یوتیوب کمک بکنی. مبانی نصب پنل ها، آنها رو پخش کنی. پنل های آکوستیک که با هم در یک قسمت از اتاق جمع شدن معمولا به اثر مطلوب نمیرسن. مسیر حرکت صدا رو در نظر بگیرید و پنل ها رو بر اساس اون قرار بدین که کاملا مشخصه باید پانل ها پخش باشن، نباید یک جا همه جمع باشن. سطوح موازی رو در نظر داشته باشید. سطوح موازی معمولا بازتاب و پژواک رو بیش از حد میکنن. سطوح موازی رو خیلی باید موقع آکوستیک تریتمنت بهشون دقت بکنیم چون بازتاب بیش از حدی دارن. آکوستیک تریتمنت ها رو در سطح منبع نویز قرار بدیم. ببینید محل سر و صدایی که میخوایم یعنی اون آکوستیک تریتمنت باعث کاهشش بشه باید یه جوری اون آکوستیک تریتمنت رو در هم سطح اون منبع نویز قرار بدیم. به عنوان مثال اگر مثلا شما توی حالا یه محیط کلینیک یا بیمارستانی هستین و میخواین صدا اونجا کاهش پیدا بکنید بهتره در سطح ارتفاعی که حالا مثلا اون مراجعین قرار دارن مثلا در سطح بالای دهان آنها مثلا اون آکوستیک تریتمنت رو کار بذارین، یا مثلا اگر توی یک هوم استودیو هستین و اسپیکر دارین بهتره که این آکوستیک تریتمنت ها رو در سطح اسپیکرهای خودتون قرار بدین. گوشه ها رو آکوستیک کنید. اکثر افراد معمولا گوشه ها رو نادیده میگیرن. گوشه ها و کنج ها به شدت باعث تشدید فرکانس میشه چون سکنجی ها بعد از اینکه حالا فرکانس بیس برخورد میکنن چند برابر میشن و کنج ها رو معمولا میان با استفاده از بیس ترپ میپوشونن. برای همین گوشه های اتاقتون رو حتما آکوستیکش رو توی اولویت خودتون قرار بدین. خب قرار دادن آکوستیک بر اساس شکل اتاق. اشکال ایجاد شده توسط محل دیوارهای ساخته شده و موانع نیست شخصیت آکوستیک یک فضا رو تشکیل میدن. خب ببینید ما حالا توی اسلاید بعدی قرار هست یه سری شیک‌ها و عکس‌ها رو بهتون نشون بدیم که ببینین توی هر فضا و هر اتاق آکوستیک میتونه متفاوت باشه چون نحوه حرکت و رفتار صدا که توی جلسه‌های قبل بهتون گفتم و حتما لینکش هم میذارم بریم ببینین کاملا متفاوته و صدا توی یک محیط بسته بر اساس شکل اون اتاق دائما در حال تغییر کردنه. خب همینطور که می‌بینید انواع مختلف فضاها رو اینجا داریم می‌بینیم، حالا فضای کوچیک، فضای بزرگ، راهرو، چند طبقه، اتاق‌های متصل، فضاهای دایره‌ای که بهتون گفتم هر کدوم از اینها آکوستیک تریتمنتشون متفاوت هست و اگر هنوز جایی رو شما کرایه نکردین و هنوز قصد این رو ندارین که آکوستیک تریتمنت رو انجام بدین جای خاصی، من بهتون توصیه می‌کنم اون مکانی رو که انتخاب می‌کنید سعی کنین مکان مناسبی باشه و یک اتاق مربعی شکل که حالا اندازش هم مثلا 3x3 یا 4x4 هست معمولا خیلی آکوستیک تریتمنتش راحت تر از یک محیط دایره‌ای شکل یا یک محیط یا سطوح
دانشگاه اورید به این صورت هستش و معمولا جایی که مربعی و سقف نسبتا کوتاهی دارن خب آکوستیک تریتمنتشون هم مقرون به صرفه تر هست چون مواد کمتری برای آکوستیک تریتمنت استفاده میکنن، هم این که چون محیط مربع شکلی دارن خیلی راحت تره آکوستیک تریتمنت و کنترل صدا در اون محیط. فاصله دیوار به دیوار در اتاقهای کوچکتر باعث اکو میشود، همونطور که صدا بین سطوح موازی به جلو و عقب باز میگردد. شما هر چقدر فضاتون کوچیک‌تر باشه اون حرکت در حقیقت فرکانس های صوت یه جوره حالت سریعتری پیدا میکنه، برای همین حالا اون بازتاب شما بیشتر میشه توی محیط‌های کوچیک. خب حالا راه حل چیه؟ راه حل اینه که از جاذبه‌های صدا در نقاط بازتاب یا همون نقاط آینه حالا توی دیوار یا سقف استفاده بکنین. مثلا نمونه های حالا جای کوچیک مثلا مثل وکال بوف، مثل ددروم، مثل اتاقهای تست بیمار، مثل کیوسک های ریسپشن یا نگهبانی، جاهایی که خیلی کوچیک هستن، محیط هایی که مثلا کمتر از مثلا 2 متر هست مساحتشون. خب اینجور جاها رو معمولا من توصیه میکنم که تا حد ممکن از جاذب استفاده بکنید تا بتونین جلوی اون رفلکتور رو بگیرین. خب حالا فضاهای بزرگتر به چه صورت هست؟ در فضای بزرگتر زمان ریورب یا همون دیکی افزایش می‌یابد و صداها میتواند در فواصل طولانی شنیده شود. من توی جلسه دوم دقیقاً راجع به ریورب و کشش ریورب یا همون دنباله ریورب که دیکی میشه در اصطلاح صحبت کردم که حتما لینکش رو میذارم بریم ببینین. اینجا برای ما توی اتاقهای بزرگ، توی فضاهای بزرگ این دیکی بیشتر میشه و برای همین یه مقدار استراتژیمون رو باید تغییر بدیم و از دیوارها و سقف‌ها و موانعی که صدا رو پخش و جذب میکنن باید استفاده بکنیم که حالا معمولا ترکیبی از جاذب‌ها و پخش کننده ها هستش. البته میگم سقف‌های کوتاه، جایی که سقفشون کوتاه با فضاهای بزرگی که سقفشون بلنده مقداری متفاوته و معمولا باید از جاذب‌ها و پخش کننده ها بیایم روی سقف‌ها و دیوارهای صوتی استفاده بکنیم و معمولا توی جایی که سقفش کوتاهه معمولا با مبلمان و قرار دادن اشیا و موانع توی قسمت‌های مختلف میتونیم توی بهتر شدن آکوستیک تریتمنت خودمون تاثیر مثبت بذاریم. این خیلی مهمه که یعنی شما وقتی میخواین یه جایی رو، یه فضای کوچیکی با سقف، یه فضای بزرگ در حقیقت با سقف کوتاه بگیرین، دقت بکنین که مبلمانتون رو دقیقاً کجا میذارین، نمیدونم میزتون رو کجا میذارین، اگر وسایل دیگه دارین، همه اینها تغییرشون توی اون اتاق میتونه توی آکوستیک شما تاثیر بذاره و همینطور که توی این شکل هم میبینین قرار دادن حالا آکوستیک تریتمنت ها روی سقف، جایی که هاشور خورده، میتونه جایی که سقف کوتاه دارن امکان اون در حقیقت رفلکت ها رو یعنی اون باستاب های مزاحمی که داره رو تا حد خیلی زیادی ازشون جلوگیری بکنه. ولی سقف بلند دیگه استراتژی متفاوت تری داره و معمولا سطح صدا باید به گونه‌ای کاهش یابد که بخشی از اثر پوشاندن صدا از نویز مربوطه همچنان وجود داشته باشد و اینجا باید تا حد خیلی زیادی از پخش صدا ما جلوگیری بکنیم. یعنی جایی که سقفش بلنده شما نباید سعی کنین خیلی صدا پخش بشه و از ابزوربر بیشتر باید استفاده بکنیم. بعضی جاها باید حتی از بلاکرها استفاده بکنین و یه مقدار سعی کنین از دیفیوزر کمتر استفاده کنین تو فضایی که سقفشون بلندتره که انتشارتون کمتر بشه و اون دیکی که حالا برای ما باک هست توی این محیط ها کمتر بشه. حالا راهروها به چه صورته؟ راهروها دارای سطوح باریک و موازی است که باعث ایجاد اکو میشوند. خب توی راهروها به خصوص راهروهای باریک مثل راهروی بیمارستان اگه قصد آکوستیک کردن اینجور جاها رو داریم بدونین که توی این راهروها صدا به حالت جهنده است و دائم به سمت عقب و جلو میره و این مناطق معمولا چون به عنوان مناطق پرترافیک هستن و معمولا تردد زیاده، برای همین سر و صدا توی این محیط ها میتونه تا حد زیادی برای ما مشکل ساز باشه و برای آکوستیک کردن اینها باید یک استراتژی متفاوت استفاده بکنیم. معمولا جاهایی که به صورت راهرو هست میایم از جاذبه‌های صدا روی دیوار در ارتفاع شانه یا بالاتر استفاده میکنیم. اگر منبع صوتی شما مثلا دهن افراد هستش و اونجا آدم‌ها معمولا زیاد عبور میکنن، مثلا به عنوان مثل کلینیک یا بیمارستان،
شما باید ارتفاع پنل های آکوستیکتون رو در سطح بالاتر از شانه قرار بدین، یعنی نباید خیلی پایین بذارین، مثلا زیر پا بذارین و اینا. معمولا اینا رو باید بالاتر بذارین که همینطور که تو این شکل هم می‌بینین دقیقاً پنل های آکوستیک رو تو این قسمت های هاشور خورده شما باید اینجاها باید قرار بدین تا بتونین توی محیط های مثل راهروها از اون اکویی که ایجاد میشه جلوگیری بکنین. و معمولا هم بیشتر از جاذبه استفاده میکنن برای راهرو. خب فضای دایره شکل تا حد خیلی زیادی باعث تمرکز و اکو بیش از حد میشه و فضای گرد و گنبدی شکل خیلی آکوستیک کردنشون قلقی تر هستش نسبت به سایر فضاهایی که مثلا مربع شکل یا مستطیلی شکل هستن. این فضاها خیلی آکوستیک تریتمنتشون متفاوته و معمولا توی جاهایی که مثلا به این صورت میبینید گنبدی شکل هستن، توی نواحی که به صورت حالا منحنی هستن میان این آکوستیک تریتمنت ها رو همینطور که میبینین توی این قسمت های هاشور خورده قرار میدن. و یه نکته مهمی هم که وجود داره، اگر شما میز کاری دارین و میخواین توی یک محیط دایره شکل قرار بدین، به این موضوع حتما دقت بکنین که اکو توی مرکز اتاق‌هایی که دایره شکل هستن به مراتب بیشتر از گوشه‌ها هست و توصیه میکنیم که میز کارتون رو حتما به گوشه‌ها انتقال بدین و سعی کنین تا حد زیادی از عناصر پخش کننده صدا استفاده کنین و این پخش کننده رو روی سطوح منحنی شکلی که اینجا هستن و هاشور خوردن نصب بکنین تا بتونین به انتشار بهتر صدا کمک بکنین و اون تمرکز رو یه جوری افزایش بدین. در عوض هم مبلمان با خاصیت پخش صدا باید در مرکز قرار داده شود. همینطور مبلمانی هم که انجام میدیم برای پخش بهتر صدا بهتره که از مرکز شروع بکنیم، ولی خب همونطور که گفتم حالا خودتون اون میز کارتون رو بهتره در گوشه‌های اتاق قرار بدین. و معمولا حالا نمونه های این جاها مثل کجا مسجدها، موزه ها، سالن های کنسرت و جایی که به حالت دایره شکل هستن معمولا این سیستم رو باید روشون پیاده سازی کنیم. بریم سراغ سطوح اوریب. سطوح مایل یا شیبدار مانند سقف یا دیوارها باعث هم پخش و هم بیش از حد متمرکز شدن صدا در یک منطقه میشوند. جاهایی که دقیقاً مثل این شکل میبینید سقف‌های شیبدار داره و این حالت رو داره، خب اینجور جاها همونطور که گفته باعث متمرکز شدن بیش از حد صدا یا پخش شدن بیش از حد صدا میشه و این باگ باعث میشه که شما مجبور بشین از جاذبه‌ها توی این محیط بیشتر استفاده کنید. و همینطور که میبینید اینجا نوشته قسمت دیوار مقابل سقف شیبدار نیز باید مجهز به مواد جاذب صدا باشد. به عنوان یک قانون اصلی تمام سطوح بالاتر از ارتفاع سقف معمولی یعنی 2.6 متر از جمله دیوارهای انترایی باید به جاذبه صدا مجهز بشه. این یعنی این قسمتی که شما میبینین این بالا، یعنی اینجایی که هاشور خورده، اینجاها باید حتما از جاذبه صدا استفاده بشه. مثلا به عنوان مثال اگر این سقف شیبدار شما هستش، دقیقاً روبروی این سقف شیبدار این دیوار رو شما باید از بالا جاذبه صدا روش نصب کنید اگر میخواین جلوی ریفلکت ها رو تا حد زیادی بگیرین. خب دیوارهای شیبدار هم همینطور که توی شکل میبینین باعث پخش صدا میشن و تا حد خیلی زیادی شما اینجا انتشار صدا دارین و به عنوان یک قاعده کلی دیوارهایی با شیب بیش از 6 درجه پخش صدای عالی رو تضمین میکنه. یعنی اگه این شیب دیوار شما بیش از 6 درجه باشه، خب پخش خیلی خوبی توی این محیط داری و موثرترین انتشار رو با همین زاویه بیشتر از 6 درجه شما توی اون محیط حتما خواهید داشت. و حالا نمونه های این هم که حالا نمونه‌ای که حالا بهتون گفتم، اتاق‌های زیر شیروانی سالن‌های چند منظوره هستند و معمولا اتاق‌ها به این صورت که نیستن. حالا شاید اتاق‌های زیر شیروانی مثلا بخواید استفاده، ولی خب خیلی کم پیش میاد که اتاق‌ها به این صورت باشن. حالا آکوستیک اتاق‌های متصل به چه صورت هستش؟ صدا از یک اتاق به اتاق دیگه منتقل می شود و پخش می شود و باعث اختلال، کاهش حریم خصوصی گفتار و اثر بالقوه اکو می شود. ببینید توی اتاق‌هایی که از دیوار یا پارتیشن های نازک استفاده شده برای جدا کردنش، معمولا توی این اتاق‌ها ترانسمیشن که توی جلسات قبل بهتون آموزش دادم بیشتر اتفاق میفته و اون انتقال صدا و از بین رفتن حریم خصوصی گفتار توی این اتاق‌ها خیلی زیاد هست
و همینطور که توی شکل میبینین استراتژی آکوستیک کردن این اتاق متفاوته و شما باید این نواحی که هاشور خورده، یعنی دیوارهای بالایی و سقف رو یعنی سقف هر دو اتاق رو باید جاذب نصب بکنین. و همینطور که میبینین دقیقاً اگر منبع صدای ما مثلا این فرد باشه، دهن این فرد باشه، دقیقاً شما باید جاذب صدا رو بالاتر از این منبع صوت نصب بکنین و حتما روی سقف‌هاتون هم باید از جاذب‌ها استفاده بکنین توی این محیط‌ها و هر دو اتاق رو باید همزمان با همدیگه آکوستیک بکنین. فضاهای چند طبقه به مراتب آکوستیک تریتمنتشون متفاوت‌تر از سایر فضاهای دیگه هست و به مراتب هم سخت‌تر هستش و در فضاهای چند طبقه صدا بین مناطق حرکت میکنه که باعث ایجاد نویز بیش از حد و کاهش حریم خصوصی گفتار میشه. استراتژی که برای فضاهای چند طبقه استفاده میکنیم استفاده از جاذبها در کنار بلاکرها هست. یعنی شما میاین از جاذبهای صدا، از پنل‌های جاذبهای صدا روی دیوارها، دقیقاً اینجا می‌بینید این دیوارهایی که اینجا هستن رو شما جاذب نصب می‌کنید و همینطور بلاکر هم میتونین توی مثلا قسمت‌های طبقات به صورت عمودی قرار بدین که بتونین به عنوان عایق صوتی از اینها هم استفاده بکنین. و معمولا سقف‌های محیط‌هایی که چند طبقه هستن به دلیل ارتفاع زیادشون خب باعث پخش و انعکاس خیلی زیادی میشه توی محیط و حتما باید از جاذب‌ها توی سقف‌های فضاهای چند طبقه استفاده بکنین و سقف رو کامل باید با جاذب بپوشونین. و همینطور که میبینین اگر فاصله بین دهانه و دیوارهای مقابل کوتاه باشد 6 متر، دیوارها بیشتر باید از جذب کننده یا پخش کننده صدا پوشانده شود. و نمونه های اینها استودیوی چند طبقه ضبط و تمرین هستش که معمولا استودیویی که حالا توی یک آپارتمان چند طبقه هستن این مشکلات رو دارند. به پایان جلسه 4 رسیدیم. توی جلسه بعد قرار هستش که نحوه نصب پنل ها رو توی جلسات دیگه به صورت عملی نشون بدیم. پس حتما مطمئن بشین که کانال من رو سابسکرایب کنین و زنگولش رو فعال بکنین تا از سری ویدیوهای دیگه من مطلع بشین و تا ویدیوهای دیگه با من همراه باشین.